باور میکنی اگه بهت بگم که عددی وجود داره که میتونه حال روحیت رو تغییر بده، ضربان قلبتو آروم کنه، ذهنتو شفافتر کنه و حتی ارتعاش زندگیتو بالاتر ببره؟ اگه بهت بگم ممکنه کل دنیای موسیقی عمدن از این عدد دور شده باشه چی؟ امروز قراره وارد یکی از بحث انگیزترین رازهای صوت و آگاهی بشیم. راز فرکانس 432 هرتز، عددی که بعضیا میگن کوک واقعی جهان باهاشه و چیزی که قراره بشنوی ممکنه طرز شنیدنت به موسیقی رو برای همیشه عوض کنه. به کانال آلفای درون خوش اومدی. تا حالا به این دقت کردی که بعضی آهنگ‌ها انگار مستقیما میرن میشینن روی روحت؟ انگار یه آرامش عجیبی توی رگ‌های صدا جریان داره که نمیتونی توصیفش کنی. طرفدارای فرکانس 432 هرتز میگن این همون عدد طلایی موسیقیه که با طبیعت مو نمیزنه. اونا معتقدن این عدد فقط یه مقیاس ساده نیست، بلکه کلیدی برای باز کردن درهای ادراک و هماهنگی با کل جهانی که سالهاست از ما مخفیش کردن. یه لحظه برگردیم به عقب، به زمانی که هنوز دنیای موسیقی انقدر ماشینی و استاندارد نشده بود. میگن موسیقیدانهای بزرگی مثل موتزارت و وردی سازهاشون رو روی همین عدد جادویی کوک میکردن، چون احساس میکردن صدا تو این حالت زنده تره. اونا با گوشهای تیزشون میفهمیدن که این فرکانس یه جورایی با ساختار مولکولی آب و بدن انسان هماهنگی داره و انگار سلولهای ما با شنیدنش شروع به رقصیدن میکنن. اما چی شد که یهو همه چی تغییر کرد و دنیا رفت سمت فرکانس 440 هرتز که الان استاندارد همه جای دنیاست؟ اینجاست که پای تئوری‌های توطئه و داستان‌های مرموز وسط میاد و آدم رو به فکر فرو میبره. خیلی‌ها میگن این تغییر عمدی بوده تا ذهن آدم‌ها رو آشفته‌تر و مضطرب‌تر نگه دارن و اونا رو از آرامش درونی دور کنن. انگار یه نیروی پشت پرده نمیخواسته ما با ریتم اصلی زمین هماهنگ و همصدا باشیم. اگه به علم سایماتیک نگاه کنی، میبینی وقتی شن یا آب رو روی یه صفحه لرزان با فرکانس 432 هرتز قرار میدن، شکل‌های هندسی بی نهایت منظم و خیره کننده‌ای ساخته میشه. این شکل‌ها دقیقاً شبیه الگوهایی هستن که توی گل‌ها، صدف‌ها و حتی کهکشان‌ها می‌بینیم. و این اصلاً اتفاقی نیست. انگار این فرکانس امضای آفریدگار روی تمام ذرات هستیه که داره با یه زبون مخفی با ما حرف میزنه و راه رو نشونمون میده. جالب اینجاست که نسبت‌های ریاضی این عدد با ابعاد زمین، ماه و خورشید هم همخوانی عجیبی داره و اینجاست که آدم واقعاً متعجب میشه. انگار یه شبکه مخفی از اعداد تو کل منظومه شمسی پخش شده که همشون به نوعی به این ارتعاش خاص ختم میشن و برمیگردن. یعنی ممکنه کل سیاره ما روی یک کوک موسیقیایی خاص ساخته شده باشه که ما فقط گوشه‌ای از اون رو شنیدیم و هنوز رازش رو نفهمیدیم. خب دوست من، تا حالا تجربه گوش دادن به موسیقی 432 هرتز رو داشتی؟ اگه داشتی حست چی بوده؟ آرامش، اشک، بی‌تفاوتی؟ کامنتات رو میخونم چون دقیقاً میخوام بدونم تجربه جمعی ما چقدر به هم شبیه. و اگه تا اینجای ویدیو برات جالب بوده، یه لایک بزن تا بدونم باید بیشتر وارد اینجور رازها بشیم. طرفدارای این فرکانس میگن که گوش دادن به موسیقی که روی 432 هرتز کوک شده باعث میشه چاکراهای بدن باز بشن و استرس به کل از بین بره. اونا معتقدن این صدا یه جور جراحی روح رو انجام میده و فرکانس‌های منفی رو از دور و برمون پاک میکنه و حالمون رو خوب میکنه. وقتی با این موسیقی مدیتیشن میکنی،
احساس میکنی زمان متوقف شد و تو داری با صدای ستاره ها و سیاره ها هم نوا میشی و به اصل خودت برمیگردی. اما از اون طرف دانشمندای سختگیر میگن همه این حرفا فقط یه مشت خرافات قشنگه و هیچ مدرک فیزیکی برای برتری این عدد وجود نداره. اونا میگن گوش انسان فقط به چیزی که بهش عادت کرده واکنش نشون میده و استاندارد 440 فقط برای راحتی سازنده های ساز تعیین شده. ولی مگه میشه این همه هماهنگی هندسی و حس خوب جمعی رو فقط با یه عدد و رقم ساده و خشک رد کرد و نادیده گرفت؟ بیا تصور کنیم که واقعاً یه راز بزرگ توی تار و پود این صدا نهفته باشه که قدرت تغییر دادن دنیای ما رو از ریشه داره. اگه فرکانس‌ها بتونن ساختار آب رو عوض کنن، پس با بدن ما که بیشترش از آبه چه کارهایی که نمیتونن بکنن و ما بیخبریم. شاید موسیقی واقعاً یه سلاح پنهان یا یه داروی شفابخش باشه که ما فقط داریم به چشم یه سرگرمی ساده و گذرا بهش نگاه میکنیم. توی معابد باستانی و تمدن‌های دور از سازهایی استفاده میشد که صداشون خیلی عمیق‌تر و زمینی‌تر از سازهای الکترونیک امروزی ما به نظر می رسید. شاید اونا می دونستن چطور باید با روح طبیعت ارتباط برقرار کنن و از چه اعدادی برای لرزاندن هوا استفاده کنن تا آسمان رو به زمین بیارن. اونا با استفاده از هندسه مقدس و صوت بناهایی ساختن که هنوز هم بعد از هزاران سال لرزه به تن آدم میندازه. وقتی موسیقی 432 هرتز پخش میشه، انگار فضای اتاق سنگین‌تر و در عین حال شفافتر میشه و یه حس امنیت عجیبی توی فضا میپیچه. خیلی‌ها میگن صدای خواننده تو این حالت گرمتره و انگار از ته دلش داره با حرف میزنه و مستقیما قلبت رو هدف میگیره. این فرکانس برخلاف 440 که کمی تیز و خشنه، مثل یه آغوش گرم میمونه که روحت رو نوازش میده و خستگیت رو در میکنه. خیلی از موزیسین ها و کسایی که دنبال بیداری معنوی هستن الان دارن آلبوم هاشون رو فقط با همین استاندارد قدیمی و اصلی منتشر میکنن. اونا میخوان یه انقلاب فرکانسی راه بندازن و گوش مردم رو دوباره با ریتم واقعی کائنات آشنا کنن تا شاید صلح به زمین برگرده. اونا باور دارن که ناهماهنگی دنیای امروز ما نتیجه مستقیم دور شدن از فرکانس‌های طبیعی و افتادن توی دام صداهای مصنوعی و سمیه. تا حالا به این فکر کردی که چرا صدای رودخونه آواز پرنده ها اینقدر بهت آرامش میده و هیچ وقت از شنیدنشون خسته و کلافه نمیشی؟ چون طبیعت هیچ وقت روی 440 هرتز کوک نشده. اون همیشه با فرکانس‌های طلایی خودش میخونه و با ریتم قلب زمین جلو میره. ما هم جزئی از همین طبیعتیم و وقتی به صداهای مصنوعی گوش میدیم یه جور تضاد درونی توی وجودمون شکل میگیره که آزارمون میده. شاید زمان اون رسیده که گوشامون رو دوباره تربیت کنیم و یاد بگیریم که چطور به جای شنیدن واقعاً گوش بدیم به رمز و رازهای نهفته. فرکانس 432 هرتز مثل یه پل میمونه بین دنیای ماده و دنیای انرژی که به ما اجازه میده فراتر از حواس پنجگانمون رو حس کنیم. این عدد یک یادآوریه که ما فقط ماشین‌های گوشتی نیستیم، بلکه موجوداتی فرکانسی هستیم که در اقیانوسی از ارتعاشات زندگی می‌کنیم. هر بار که گیتاری رو کوک می‌کنی یا دکمه پخش موسیقی رو می‌زنی، داری یه موجی رو به دنیا می‌فرستی که تا ابد در فضا پخش میشه. حالا فکر کن اگه این موج با ضرب آهنگ هستی یکی باشه، چه تأثیر شگرفی میتونه روی ضمیر ناخودآگاه تو و اطرافیانت بذاره. انتخاب با ماست که بخوایم با نویسای مزاحم هم صدا بشیم یا اینکه برگردیم به همون کوک اصیلی که از روز اول تو ذاتمون بوده. در نهایت راز 432 هرتز ممکنه هیچ وقت توسط آزمایشگاه‌های علمی به طور قطعی ثابت نشه،
چون تجربه روح رو نمیشه با خطکش اندازه گرفت. اما حقیقت اونه که توی قلبت حس می‌کنی. وقتی یه نوت درست در زمان درست به ارتعاش در میاد و اشکت رو سرازیر میکنه. پس دفعه بعد که خواستی موسیقی گوش بدی دنبال 432 بگرد و ببین چطور دنیات با این عدد کوچیک بزرگ و نورانی میشه. اگه بعد از دیدن این ویدیو کنجکاو شدی، امشب یه قطعه موسیقی 432 هرتز گوش بده. فقط با هدفون، چشم بسته، بدون حواس پرتی. بعدش برگرد همینجا و تجربت رو برام بنویس. میخوام ببینم چند نفر واقعا این تغییر رو حس کردن. اگه به موضوعات بیداری، فرکانس‌ها و رازهای پنهان جهان علاقه داری، حتما سابسکرایب کن و زنگوله رو فعال کن. چون قراره عمیق‌تر بریم. خیلی عمیق‌تر از چیزی که فکرشو میکنی. اینجا فقط درباره موسیقی حرف نمیزنیم. اینجا درباره ارتعاش زندگی حرف میزنیم.